نای نای سلام سلام لا لای لای سلام سلام نای نای جون آخ سلام دوستان و همراهان گرامی. 3 نژاد از نژادهای کاکادو رو براتون آوردم. اولین کاکادوی مولوکانه که تاجش به این صورت وا میشه. دومین کاکادوی آمبرلا که تاجش به صورت چتر وا میشه. و سومین کاکادوی تاج زرده. بده بالا بابا اینا. آفرین اینم بده. آفرین قربونتو برم. آره نانای کردی. آره اصل کردی. قربونتون برم من. همه پرنده ما کاملا رام و اهلی هستن.